خب یک برادر سوال داده است. امام علی رحمان میدونه که در انتخابات سال 2015 بای داده بود و در آن انتخابات شما غلبه کردید. سوال است. سوال گذاشته است. آیا میدوند؟ خلق نقض میدوند که هنید پیروز شد، اما تاثیر کرمل به شما بود یا نه؟ به هنید فشار از خارج بود یا نه؟ یعنی مسکو فشار آورد؟ حکومت قلبکی امام علی را پوتین اداره میکند یا که زیر فشار هستند؟ دوستی عزیز، بله، من شک ندارم که امام علی رحمان میداند که در انتخابات ها بای داده بود و نه تنها در انتخابات 2015، در انتخابات 2010 کاملا بای داده بود. در انتخابات های قبلی هم حتی انتخابات اولی پرزیدنتی را با عبدالملک عبداللهجانوف هم بای داده بود. این را هم خود امام علی رحمان میداند، هم اطرافیانش میدانند، هم عبدالملک عبداللهجانوف میداند. تمام تاجیکستان این را میداند، بخصوص در انتخابات 2010. به من رئیس کمیسیه مرکزی انتخاباتی همون وقته بعد گفت در یک صحبت، گفتم که یعنی حالا که دیگر رئیس کمیسیه نیستیم، چند درصد ما رای گرفته بودیم و چگونه این خبر رو به امام علی رحمان کی رسون، چه رسون؟ حالا گفت که من حق ندارم بگویم که چند درصد رای داشتید، اما همین رو میتونم بگم که شما پیروز شده بودید و این دیگر جای شک ندارد. اما مسکو کرمل با ما هیچ گونه فشار نآورده است، فشار آورده هم نمیتوانست و نمیتواند. ما یک حزب سیاسی هستیم، مستقل هستیم و اصلا نه تنها مسکو، هیچ کس فشار آورده نمیتواند. اما با امام علی رحمان بله، پیشتر هم فشار آورده بود، حالا هم فشار میآورد، برای آنکه امام علی رحمان را خودی افیسرهای پالکونیکای روسیه آوردن، حتی گنرال ها نه، حتی نمیشد گفت پرزیدنت ها. یک پالکونیک کوچکوف امام علی رحمان رو سر قدرت آورد. اون زمان ها در روسیه اون وقت زمان یلتسینی گفتی خود روسا نیده تاجیکستان بولا، اینا با کوچکوف سپاریدن و با اسلام کریموف و با ششلیانیکوف وزیر دفاع، یک گنرال روس تبار ازبکستانی، اینها آمدن عملیات کردن و بعد خودی همین ششلیانیکوف، عجیبش این است که افیسر ارتش ازبکستان وزیر دفاع تاجیکستان تعیین شد در حکومت امام علی رحمان. این اصلا برای چی؟ برای کنترل کردن، اداره کردن هم امام علی رحمان و هم تاجیکستان. یعنی تا امروز هم وضعیت همین است، یعنی اصلا نمیتواند به اجازت مسکو کار کند. من میترسم که فردا اگر در نتیجه این جنگ اوکراین روسیه ضعیف شود و پوتین ضعیف شود، هم زمام امور امام علی رحمان رو چین میگیرد و حالا نمیدونم کدامش بهتر و خوبتر است که امام علی رحمان در کنترل مسکو باشد یا پکین. این رو باید دیگر مردم خودش قضاوت کند. اما واقعیت همین است که دیگر این حکومت مستقل نیست، نمیتواند مستقل باشد، چون تمام وجودش وابسته خارجی ها هست، اقتصادش، سیاستش، ارتشش، و وقتی در مقابل مردم خود قرار میگیرد با کی تکیه میکند؟ مجبور است که با خارجی ها تکیه کند. سلامت باشید برادر عزیز.